تو مسیر جاده ابریشم که در دوران باستان اقیانوس آرام رو با آسیای میانه و هند و چین وصل می‌کرد، تنها کالا نبود که مبادله می‌شد. یکی از اون چیزهایی که در مسیر این جریان منتقل می‌شد، اندیشه بود. و مهمترین این اندیشه‌ها باورهای دینی بود. در طول تاریخ راه‌های ابریشم داد و ستدهای فکری و مذهبی زیادی وجود داشت. اما در یک برهه‌هایی رقابت بین ادیان بالا می‌گرفت. باورهایی کنار زده می‌شد، اندیشه‌هایی به وام گرفته می‌شد و ادیان جدیدی متولد می‌شد. روزگاری بود که جوامع برای هر چیزی توضیح می‌خواستند و هر دینی و مذهبی به تعدادی از این پرسش‌ها پاسخ می‌داد. خدایان، آیین‌ها، روحانیون و حاکمان خواسته و ناخواسته در مسیر راه ابریشم به هم برخورد می‌کردند و این رفته رفته یک جنگ سیاسی بین ادیان ایجاد کرد. در تمامی این ادیان خواه هندی تبار بودند مثل دین هندو و بودا، خواه ریشه ایرانی داشتند مثل دین زرتشت و مانی و خواه از غرب آسیا بودند مثل یهودیت و مسیحیت و حتی بعدها اسلام. پیروزی در این میدان نبرد بسیار حائز اهمیت بود، چرا که تو باورهای این دوران جامعه و فرهنگی که حمایت و مرحمت خدایان رو داشت پیشرفت میکرد و جامعه‌ای که فریب بت‌های دروغین رو میخورد رنج می‌برد. اینجا دقیقاً جایی هست که پادشاهان و فرمانروایان شروع به ساخت اماکن مذهبی و نیایشگاه‌های باشکوه می‌کنند، چرا که هم اهرمی برای اعمال سلطه به دست بیارن و هم رابطه محکمی با روحانیون ایجاد کنند، طوری که بعضاً حتی در برخی تمدن‌ها پادشاه در جایگاه پسر خدا و نماینده اون روی زمین میشد. مثلا در امپراتوری کوشانیان که در سده‌های نخستین میلادی در نواحی شمالی هند و آسیای میانه فرمانروایی می‌کردند چنین اتفاقی افتاد. کوشانیان از آیین بودا پیروی می‌کردند و حاکمان وقت رفته رفته باورهایی رو میان مردم رایج کردند که پادشاه میانجی زمین و آسمان هاست. حتی بعدها فراتر هم رفتند و مدعی ارتباط مستقیم پادشاه با خدا شدند. خود همین آیین بودا در شکل اولی و ابتدایی خودش پیروانش رو تنها به طی کردن 8 طریقت و عبور از رنج و نیل به مرحله آرامش میکرد، بدون هیچ چیز اضافه‌ای. اما ما میدونیم که اینطوری نمون و بعدها معابدی به اسم استوپا ساخته شد که حکم زیارتگاه رو پیدا کرد و قربانی کردن و اهدای هدایا و غیره از حاشیه‌هایی بود که رفته رفته به آیین بودا راه پیدا کرد. تو همین حوالی قرن اول میلادی دین بودا از شمال هند به سمت غرب و از مسیرهای تجاری و بازرگانی گسترش پیدا کرد. این رشد و گسترش به حدی بود که ما حتی امروزه هم آثارش رو در پاکستان و افغانستان می‌بینیم. خیلی طولی نکشید که عقاید بودایی از سمت شرق هم تا چین گسترش پیدا کرد و یکی از رقیبان اصلی آیین کهن کنفوسیوسی در این سرزمین شد. اما نکته جالب اینه که آیین بودایی حتی تا خاک‌های ایران نیز نفوذ کرده بود و حتی تا حوالی خلیج فارس نیز پیروان زیادی رو به خودش اختصاص داده بود. ولی ممکنه این سوال پیش بیاد که اگر آیین بودایی تا ایران پیشرفته بود، چی شد که متوقف شد؟ چرا نتونست رقیبی برای آیین زرتشت باشه؟ و چطور شد که آثار چندانی از این آیین در ایران باقی نموند؟ زمانی که پیروان آیین بودا تا کرانه‌های خلیج فارس معابدی برای خودشون ساخته بودند، ایران به واسطه گسترش روابط بازرگانی و تجاری که نتیجه قرار گرفتن در میانه راه ابریشم بود، در حال تجربه رنسانس اقتصادی، سیاسی و فرهنگی بود. همین موجب شد که در میان مردم هویت مستقل ایرانی دارای اهمیت بشه. در واقع زمانی که اردشیر اول ساسانی تو سال 224 میلادی به قدرت رسید، شروع به نوسازی ایرانی کرد که قبلتر آمیخته به فرهنگ یونانی هلنی شده بود. در حقیقت شاهان ساسانی با تاکید بر هویت ایرانی در تلاش پیوند امپراتوریشون با شاهنشاهی باستانی پارس ها بودند. پس طبیعی بود که آیین زرتشت که از هزاران سال قبل از میلاد در ایران شکل گرفته بود و پذیرفته شده بود انتخاب مهمی برای ساسانیان باشه. این جهانشناسی به شاهان ساسانی اجازه میداد قدرت خودشون رو به دوران پرشکوه کوروش و داریوش وصل کنند. اما با روی کار اومدن ساسانیان، زرتشتی ها نیز خودشون رو در قانون قدرت جای دادند. و هرچه میگذشت با قدرتمند شدن ساسانیان، آیین زرتشت نیز در مقابل دیگر ادیان هم پیروان بیشتری پیدا میکرد و هم نسبت به ادیان دیگر برتری پیدا میکرد.
همین موجب سرکوب آیین‌های دیگه و پیروانشون شد که بودایی‌ها نیز در همین دوران بسیار مورد تاخت و تاز قرار گرفتند و اصلا در ایران پذیرفته نشدند. دقیقاً برعکس امپراتوری هخامنشی که در عقاید دینی نرم برخورد می‌کردند و هر جا رو که فتح می‌کردند به باورهای مردم محلی کاری نداشتند و احترام می‌ذاشتند، این طرف در دوران ساسانیان باورهای دینی بسیار متعصبانه بین مردم جا خوش کرده بود. اصلا همین تعصبات مذهبی بعدها و در آخرین روزهای حکومت ساسانی براشون مشکل ایجاد کرد و روحانیون زرتشتی قدرت زیادی در دستگاه امپراتوری پیدا کرده بودند. اما درست زمانی که ادیان بودایی، زرتشتی، یهودی و غیره سر جذب مخاطب بیشتر و پیروان پرشمارتر با هم در جنگ بودند، دین جدیدی از حوالی فلسطین با نام مسیحیت وارد این عرصه رقابت شد. مسیحیت خیلی زود در 4 قرن آغازین میلادی از شرق و غرب گسترش پیدا کرد. یکی دیگه از دلایلی که دین زرتشت در میان ایرانی‌ها تبدیل به یک هویت ایرانی شد، همین پیشروی نگران کننده مسیحیت از غرب و آیین بودا از شرق بود. در واقع این یک واکنش طبیعی از ایرانیانی بود که نگران هویت و عقاید مذهبیشون بودند. مسیحیتی که به سرعت در اروپا گسترش پیدا کرده بود و حتی خیلی زود به عنوان دین رسمی امپراتوری روم پذیرفته شده بود، طولی نکشید که به قفقاز و گرجستان رسید و حتی در داخل ایران ساسانی نیز پیروان زیادی پیدا کرد. این افزایش و نفوذ مسیحیان در ایران نیمه‌های سده سوم میلادی واکنش خشونت آمیز موبدان زرتشتی رو به همراه داشت و موجب این شد که شاپور اول دستور به تبعید مسیحیان داخل ایران به کشورهای دیگه بده. هرچی که بود راههای ابریشم تأثیر بسیار زیادی در این رقابت بین ادیان داشت. این مرکزیت ایران در مسیر شرق تا غرب با تمام مسائلی که به خصوص برای زرتشتی‌ها ایجاد کرده بود، باعث این شد که آیین زرتشت با هویت ایران و ایرانی گره بخوره. برعکس مسیحیت و بودایی‌ها که گسترش زیادی پیدا کردند، آیین زرتشت فرصت زیادی برای گسترده شدن نداشت، ولی تونست خودش رو به تاریخ سرزمین‌های ایران گره بزنه. که البته میدونیم منظورمون از ایران فلات امروزی این کشور نیست، بلکه تمام سرزمین‌های ایران بزرگه. این قسمت دوم از سریال راههای ابریشم بود که از پلیلیست راههای ابریشم میتونید دنبال کنید. خیلی زود قسمت‌های دیگه این سریال رو نیز براتون آپلود می‌کنیم.